بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. ممنونم جناب استاد محمد آقای انصاری. آقای رضایی. بله، حال شریف چطوره؟ زنده باشید، سلامت باشید. متشکرم استاد. استاد نمیدونم حالا دیگه شما نسبت به ما چه چیز از اون روافض دروغگو میبینید یا میخواید به میدون بدید تا یه دروغ ازم بگیر یا بعد دوستان یک کمی صدا رو تقویت بکنن در استودیو. الو. بله الان صداتون خوب شد آقای رضایی. ببینید ما اینجا چند تا کلیپ پخش کردیم و همچنین در مورد مادر امام زمان یک کلیپی پخش شد و اینکه قبر ایشون فعلا در واتیکان است و همچنین دروغگوی معروف هم آقای قزوینی که دیگه از اون دروغگویی است که دیگه شما میشناسید و ما هم میشناسیم و حتی خودش هم میدونه که دروغ میگه اما دیگه چاره‌ای نیست، مأموره و معذور. بله، محضر مبارکتون بگم که جناب استاد حالا اون که موضوع اون آقای واتیکان اون شیخ رو که من این متکلم وحده است و خبر واحد است و من این مسئله که ایشون میگه تا حالا نشنیده بودم و برای اولین بارم از شبکه شما شنیدم، یعنی بازپخش برای کلیپش رو دیدم. اما اون که در مورد اون کلیپ اولتون گذاشتید، اگر این رو از افسانه‌های شیعی ساختید باید بر مبنای همون افسانه‌ها باشد و اگر اعمال سلیقه درش کردید و یه سناریوس با هم بررسی کنیم، بعضی جاهاش به نظر میاد جناب آقای محمد آقا اینجا سناریو باشد. اگر از همون اول شروع کنیم، اول میگه که اول کلیم میگه دخترکی زیباروی رومی خواب دید. بله. چه کسی خواب دید این رو نمیگید، به چه توسطی خواب دید، چگونه خواب دید نمیگید. بعد خواب دید رو به عقد در آوردن، چه کسی عقدش کرد اینا حذف شده، اینا رو نمیگید. بله. معذرتون عرض کنم که اگر چنانچه قرار باشد ما این داستان بر این مبنا پیشرفت است که همطور که خدای متعال میفرماد انا خلقنا الذکر و انا له لحافظون، قرآن رو میفرماد من حفظ میکنم، خدای متعال که فقط در حفظ کردن که فقط قرآن رو حفظ میکند، که این هم یکی از اون محفوظه هایی بوده که قرار بوده خدای متعال اون که بر مبنای اعتقادات ماست از روم تا برسد به دست امام عسکری تحت این شرایط ایشون حفظ بشد تحت اراده حق تعالی و قدرت لایزال خدای متعال جل و علا. حالا این کجاش آقای رضایی، یعنی آقای رضایی آنچه که شما فرمودید ما از پیش خودمون نیوردیم. کتاب حق الیقین آقای مجلسی این صفحه رو نشون بده احمد جان. این کتاب حق الیقین علامه محمد باقر مجلسی است، صاحب کتاب بهارالانوار و کتاب مرآت العقول که بر شرحی است بر کتاب کافی. شما که دیگه طبعا ایشون رو میشناسید. اینم شناسنامه کتاب و در ایران هم چاپ شده، نه داعش چاپ کرده نه وهابیا. البته من اینجا چون مطلب این کتاب اصلش به فارسی نوشته ایشون، مطلبی که ما میخواییم در موردش صحبت بکنیم قضیه این که ایشون داد میزد که پرده عفت هم دریده شد. این حرفایی که ما زدیم کلن از اینجاست. ایشون دبش ابن سلیمان میگه که من ملیکه دختر یشوعا فرزند قیصر پادشاه رومم و مادرم از فرزندان شمعون ابن همون از صفا وصی حضرت عیسی. یه خوابی که دیده و کلیسا چطور میخواستن اینو به ازدواج کسی دیگه بیارن، کلیسا خراب میشد و در خواب میبینه و که کسانی میان به خواستگاری ایشون و کلن همه مطالبی که ما ذکر کردیم. تشکر میکنم احمد جان. در این صفحه و در صفحه 278 اینجا و در مورد سندش هم اینجا گفته که دو شیخ بزرگوار، چون علامه مجلسی شما از رجالیون شیعه است، از هم رجالی است و هم محدث است و اون اصلا ایشون اومده کتاب کافی رو تصحیح و تضعیف کرده. ایشون میاد میگه که دو شیخ بزرگوار، شیخ محمد ابن بابوی قمی و شیخ توسی،
وقتی که ما در شروع گفتیم که در افسانه های محمد ابن بابوی قمی و شیخ طوسی و علامه مجلسی، ایشون اینجا آورده در کتاب های غیبت به سند معتبر از بشر ابن سلیمان برده فروش تا اینجا که این مطلب رو میگه که ایشون داد میزد که وای پرده عفت هم دریده شد. یعنی ما هیچ چیز از پیش خودمون نیاوردیم و اینو تحدی میکنم که ما مطلبی رو از پیش خودمون آورده باشیم. هانچه که است از کتاب حق الیقین. و در مورد این که هیچ کنیزی که به دست برده فروش ها برسه سالم نمیمونه، در این مورد هم سندمون از کتاب الاصول من الکافی است. احمد جان نشان بده در صفحه 477 جلد 1. در اینجا از امام ابی جعفر محمد باقر میگه که وقتی که ایشون رو کنیزکی رو آوردن پیش ایشون که میخواست باش ازدواج بکنه، گفتن اخبرنی عنکی ابکرون انت ام سیب، تو باکر هستی یا که نه ازدواج کردی؟ قالت بکر، گفت که نه من باکر هستم. قال و کیف ولا یقع فی اید النخاسین شیء الا افسدوا، در دست برده فروشا چیزی نمیفته مگر اینکه کارشو خراب میکنن. اینجا شما دو گزینه بیشتر ندارید، یا امام ابو جعفر محمد باقر علیه السلام به اصطلاح تکذیب بکنید، یا که آنچه که ملیکا خانوم در بازار برده فروشای بغداد میگفت که پرده عفتش دریده شده. اصلا پرده عفت دریده شدن به زبان فارسی وقتی که یک زن بگه پرده عفتش دریده شده یعنی چی؟ بله جناب آقای انصاری، جانم به محضر شریفتون بگم که شما خود کلیپ نمیدونم بشه که 10-12 دقیقه باشه که اول برنامه پخش کردید. بله خودتون هم امشب فرمودید که برنامه اولتون طریقه گفتارتون از 1 ساعت هم متجاوز شد، یعنی شما صحبت‌های اولیه رو کردید. اگر به من اجازه بدید من در صورت چند دقیقه 2-3 دقیقه 3-4 دقیقه این بیوگرافی این مسئله رو بگم، بعد وقت شما روش اظهار نظر کنید کجاش، و من به شما میگم کجاش اینجا اعمال سلیقه شخصی شده است و شده سناریو. ببین ایشون در روم در همون جایی که بوده است خواب می‌بیند حضرت فاطمه را که ایشون حضرت دختر پیغمبر رو در خواب می‌بیند که ایشون دعوتش میکند به اسلام و میگوید تو قرار عروس پسر من بشوی. درست. و در ادامه خوابشون هم میگه که بعد که برای بشر ابن سلیمان میگه و میگه من باز بعد خواب دیدم که پیغمبر خاتم و علی ابن ابی طالب و حضرت زهرا اومدن و من را به عقد پسرشون در آوردن در روم در خواب. و از اون به بعد آقای رضایی خواهش میکنم وقت برنامه رو نگیرید. ما گفتیم که ایشون در خواب دید که به عقد یک انسان بزرگوار در اومده، یعنی همین حکایتی رو که شما میفرمایید ما در یک جمله خلاصش کردیم، نه توهین کردیم نه اهانت کردیم. من ببینید الان در یک جای امام باقر میگه که هر کنیزی که به دست برده فروشا افتاد کارشو خراب میکنن. در اونجا هم این مطلب در کتاب کافی اومده و کتاب کافی رو که دیگه شما قبول دارید دیگه، بعد از قرآن صحیح ترین کتابتون هست. بله. بعد این داستان مفصل در کتاب حق الیقین اومده و از زبان خود ملیکا خانوم میگه که پرده عفت ایشون دریده شده. یعنی پرده عفت یک زن. جانم ببینید شما اصلا تحمل ندارید، من 30 ثانیه هم مطلب نگفتم. ببینید امام باقر که فرموده است هر اسیری که به دست برده فروشا اسیر شد عواقب شومی دارد. از زمان امام باقر تا زمان حضرت عسکری بیش از 150 سال فاصله زمانی است که این چیزا عوض می شود. یعنی وقت برده فروشای زمان امام حسن عسکری خیلی آدمای خوب شده بودن؟ نه اینا نمیخوام بگم. بعدم وقتی هر استثناءاتی هست ما معتقدیم که وقتی ام المؤمنین عایشه به دست اون مرد یک لحظه فعلا قضیه ملیکا خانوم است. ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، این قضیه رو بذارید کنار. فعلا قضیه ملیکا خانوم است. آقای محترم اگر میخواهید که من یعنی با ادب و اخلاق باهاتون صحبت بکنم، خواهشاً از حدتون تجاوز نکنید و در چارچوب موضوع صحبت بکنید. الان این ملیکا خانم با این وضعیت
با این وضعیتی که ما در کلیپ گفتیم و چیزی هم خارج از سناریوی آقای مجلسی و غیره نگفتیم، هر چی که ایشون گفته همین چیزا رو گفتیم. من تحدی میکنم هیچ مطلب اضافی نگفتیم. آقای محترم، من الان این ازدواج عجیب و غریب، اومدن از روم رسیدن به اینجا، حرف امام محمد باقر و چطور ایشون دوباره برگشته به روم و در واتیکان دفن شده، این معما رو میشه شما حل بکنید؟ الان براتون میگم جناب آقای انصاری، من اگر به عنوان یک مسلمان معتقد باشم که خدای متعال به قدرت کاملی خودش نوامیس پیامبران را حفظ میکند، آیا این مشکلی سر خللی سر اعتقاد من؟ شماها به ناموس پیامبر صلی الله علیه و سلم، علی ابن ابراهیم قمی، استاد و به اصطلاح کسی که نقل روایت میکنه به کلینی در کتابش به صراحت، ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، صدیقه بنت صدیق که الله سبحانه و تعالی در پاکی و طهارتش آیات سوره نور رو نازل کرده، متهم به زنا میکنه. من الان عقیده خودم رو دارم میگم. آقا شما کی هستید؟ آقای رضایی شما سر پیاز، ته پیاز، وسط پیاز، شما چی کاره اید؟ این اعتقاد علمای شما هست. علمای ما چی گفتن؟ آقای خویی میگه همه روایات تفسیر قمی صحیح است. شما خویی هستید. علمای ما در مورد ام المؤمنین چی گفتن جناب آقای انصاری؟ متهم علیاذ بالله همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم رو متهم به 1001 تهمت میکنید. الان که حرف مادر امام زمانتون شده، یک داستان خیالی و دروغین در اینجا غیرتتون گل کرده. میگه الله سبحانه و تعالی حفظ میکنه. الله سبحانه و تعالی رسول محبوبش رو، ناموسش رو حفظ نکرد، ناموس امام زمان شما رو حفظ کرد. عجب تناقضی. وقتی که برخلاف قرآن بگن که ما ازشون نمیپذیریم جناب آقای انصاری، که هر کسی بگه اگر قرآن پشتوانه مطلبی نشد که ما نمیپذیریم جناب آقای انصاری. خب همین قضیه امام زمان شما و قضیه مادرش و قضیه ملیکا خانم، اینا در کجای قرآن اومده؟ در کجای حدیث اومده؟ الان براتون میگم، قرار نیست در قرآن بیاد. اتفاقی است که افتاده است. شما بر افتاده دارید اشکال میکنید یا نیفتاده. اگر بر اتفاقی که نیفتاده است پس چرا اشکال میکنید؟ اگر بر اتفاقی است که به وقوع پیوسته است پس اجازه بده ما مطالبمون رو بگیم. خیلی کوتاه در یک دقیقه آقای رضایی در یک دقیقه مطالبتون رو جمع بندی کنید، بینندگان زیادی پشت خط هستن. بفرمایید. پرده عفتم دریده شد. من که میگم یه سناریوست و شما به صورت سناریو رو تنظیمش کردید. شما میگید در روم ایشون خودش انداخت دست جنگی‌ها و اسیر جنگی شد. پس این فاصله زمانی تا اینجا که بغداد رو پل بغداد اینجا گفت وای پرده عفتم دریده شد، با اینکه اول کلیپتون هم میگید که حالا در این قسمت هم دست سربازا بود، پس چرا اونجا ازش چیزی نقل نشده؟ یه دفعه اینجا پرده عفت دریده شد و این پرده عفت دریده شد به این معناست که یک زن نجیبه وقتی در معرض دید، اینها قانونشون این بود وقتی میخواستن برن اسیر رو ببینن دست میزدن، بی‌تعدی میکردن. اینا طبق قانون برده‌خری رفتن طرف ایشون، دست درازی کردن، دست نرسیده فریادش بلند شد و این از نشانی‌هایی بود که امام عسکری به حضرت بشر ابن سلیمان، که بشر ابن سلیمان در نزد امام عسکری به منزله سلمان بود در نزد رسول الله، از نواده‌های ابو ایوب انصاری است. حضرت فرمود به اینجا نشونش اینه که وقتی تو زمانی که میرسی این فریادش میذاره وای پرده عفتم دریده شد. یعنی دروغ میگفته؟ یعنی ملیکا دروغ میگفته که پرده عفتش دریده شد؟ پرده عفت دریده شد یعنی چه شو؟ یعنی میخواد پرده بکارت دیگه کاری بوده که خودش کرده. حالا کاری بوده که خودش کرده، خودش اسیر. یعنی هیچ راهی آقای محترم هیچ راهی پیدا نکرد ملیکا خانم غیر از اینکه خودش رو اسیر بکنه، کنیز بکنه تو این شبها و روزها، تو این سامرا و بغداد، تو خونه برده فروشا، تو کلبه‌های اینا شب و روز بگذرانه، یک لباس حریر کندن بر تنش باشه. یعنی چه توهین‌هایی است که دارید میکنید به ائمه اهل بیت؟ از خدا بترسید آقای رضایی. بابا جان یک جمله خلاصه بگید که بابا این داستان دروغه. بگید دروغه. چرا بگیم دروغه؟ چرا باقی انصاری؟ چون که مجلسی دروغگوه. همش معجزه است. چون که مجلسی دروغگوه. از اجازه حق است. چرا بگیم دروغ است؟ اون وقتی آقای محترم، آقای رضایی، همین مجلسی در کتاب بهارالانوار میگه که این ملیکا خانم که اومد خونه در یک شب حامله شد، سر شب حامله شد، صبحم عذران بچه به دنیا آورد. اینم قبول میکنید؟
خب ببینید همون حضرت عسکری وقتی حکیم گفت من درش آثار وضع حمل میبینم، فرمود عمه جان مسئلهش مسئله مادر موسی، چرا اینو شما در کلیپ نگفتید؟ در صورتی که خود عین روایت هست در کتاب ما هستین که امام عسکری فرمان مسئله یوکابد است. مادر حضرت موسی تا لحظه حملش مگر آثاری درش در پیدا؟ کجا گفته؟ در کجا گفته مادر حضرت موسی؟ در مادر رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول الله را از ران به دنیا آوردن، در کجا گفته؟ حضرت علی از ران به دنیا آمده، در کجا گفته؟ شما منظورت مسئله ران را مثلا میپرسید یا مسئله این که بابا جان من میخوام بگم این داستان سراپا دروغه. آقای محترم من میگم این داستان سراپا دروغه. در همین حق الیقین چند صفحه بعدش ببینید داستان تولد ایشون مفصل در اینجا ذکر شده که یک شبه حامله شد، از ران به دنیا آمد، از ران هم که افتاد مستقیما چارزانو نشست و سر به سجده گذاشت و بچه گنده بود، گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان علی ولی الله و نمیدونم از این خزعبلاتی که شما در کتاباتون گفتید. آقای محترم اگر آنطوری که از زبان امام حسن عسکری روایت کردید که گفتن که ما از رحم به دنیا نمییم به خاطر اینکه با کثافت‌ها آغشته نشیم، چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم از ران به دنیا نیامدن؟ چه سیدنا علی رضی الله تعالی عنه از ران به دنیا نیامدن؟ اولا که حضرت عسکری فرمودن مسئلهش مسئله یوکابد است. بعدم در مسئله تولد حتی حکیم خاتون کیفیت وضع حمل نرجس را ندید. خب تعجب ببینید جای تعجب همینه آقای محترم. در همین بهار الانوار میگه که اوشی یک شبه حامله شدن، از رانم به دنیا آوردن. حالا چه نیازی است که این همه به مردم دروغ بگن به خاطر اینکه یک معجزه یک چیز دروغی رو ثابت بکنن؟ یعنی یک دروغی به نام امام زمان ساختن، 100 تا دروغ دیگه باش بچسبونن که تا اینو ثابت کنن. مگر عیسی ما حضرت مریم مگه سر شب آبستن نتونه هم وقت نمزایید؟ نه کی گفته؟ در کجای قرآن اومده؟ مگر حضرت مریم در کجای قرآن اومده؟ در کجای قرآن اومده خیر طبیعی مثل یک آدم به دنیا آورد بچه شد؟ در این جای قرآن نگفته که یک شبه حامله شد و از رانم به دنیا آورد. هیچ جا نگفته. حضرت ران نه، ولی مریم با فوت جبرائیل. تشکر میکنم آقای رضایی برادر عزیز و بزرگوار. هرگاه که مطالب جامع و مفید داشتید زنگ بزنید، ان شاءالله من با سعه صدر در خدمت شما خواهم بود. تشکر از شما. ممنونم. زنده باشید ان شاءالله.